بر خدایی که نور ایمان داد. غافر است و رحیم و رحمان است، پاک از عیب و شرک و نقصان است. صلوات خدای هر ساعت بر رسولی که هست زو طاعت. نام پاکش محمد عربی است، رهنماینده بزرگ و سبی است. الحمد لله رب العالمین والصلاة والسلام الحمد لله على رسوله الكريم وعلى آله وأصحابه وأتباعه إلى يوم الدين. السلام علیکم حضور محترم، برادران عزیز و گرامی، خواهر و مادرایی که صدای مرا میشنوند، خاندان این برادر عزیز و دادر عزیزمان عادل جان را و خاندان این برادر عزیز دیگرمان شهیدالله را که این لحظه های خرسندی و هیجان خاندان اینها را فرا گرفته است، تبریک و تهنیت میگویم و از الله مهربان خواهان او میشوم که این توی را برای اهل این خاندان مبارک گردانه و این خیر و احسان ها و این قدر حرکت و سعی و محبوبیتی که اهل این خاندان اظهار دارد، الله به درگاهش قبول کند و در آینده خداوند از بین این خواهر ما و دادر ما عادل جان فرزندای خوبصورت و خوبسیرت را به وجود بیارد، فرزندانی که اونها ننگ و ناموس دینی داشته باشند، فرزندانی که محبت و غیرت و ترس از پروردگار داشته باشند. الله مهربان بر این فرزنداشان نصیب بگردانه و خدای مهربان همه اهل این جمعیت هم که آرزو و تمنای این روز و این ساعت ها را دارد، خداوند شما را هم، فرزندای شما را هم، نبیره های شما را هم به این لحظه و به این روزها برساند. بعداً برادران عزیز، از این لحظه هایی که الحمدلله غنیمتند استفاده برده میخواستم یک حدیثی را از پیغمبر خدا خوانم و دعا کنم. بعداً وقتی ما هم زیقتر و کمتر است، باز ما هم الحمدلله از پای کار مانم و شما هم با از پای مسئولیتان میشوید. شیخ سعدی خدا رحمت کنند میگفت ما نصیحت به جای خود کردیم، روزگار بدین به سر بردیم. چون نه آید به گوش رغبت کس، بر رسولان پیام باشد و بس. چه عزیزای خوبی داشتیم برادرای عزیز، چه شخصیت های بهترینی داشتیم که حیات خودشان را با نصیحت گذرانیدند. چقدر سعی میکردند، چقدر محبت داشتند که یک کسی را نصیحت کنند، یک کسی را در راه راست دلالت کنند تا از این نصیحت و تا از این دلالت در پیشگاه خداوند ثواب بگیرند. چقدر ما امروز به دعوت، به دلالت اینقدر بیگانه شدیم، اینقدر ما و شما خودمان در کنار میگیریم، اینقدر ما و شما خودمان احتیاط میکنیم. کسی را نصیحت کردن، کسی را در کار حق، در کار خدا، در کار درست، در یک تربیه نیک در دعوت کردن
عزیز من جواب دهید، برای آنکه من مبلغ نمییابم که هر جمعه با اینجا آیم. یک آدمی دست بخیر به من 2 سامانی داد، من آمدم. من خودم بیمارم، من عائله دار صاحب 6 فرزندم. زنم با سبب مبلغ کم یافتنم از من نفرت کرده 1 سال باز با من قهری کرده است. زنم نمازخوان است. آیا نماز این در نزد خداوند قبول می شود یا نه؟ من می خواهم جدا شوم. فرزندانم می گویند که مرا پرتافته نرو، چی کار کنم؟ التماس مصلحت دهید، التماس همین روز جواب دهید. یعنی این برادر عزیزی ما گویم در بلای زن گرفتار است. زنی بد در سرای مرد نکو، اندرین عالم است دوزخ او. زنهار بد قرین بد زنهار، و قین ربنا عذاب النار. حضرت سعدی گفتند اگر آدم خدا ترس باشد، اگر آدم مسلمان باشد، اگر مرد نمازخوان باشد، لیکن زنی بد داشته باشد، زنی ناسپاس داشته باشد، زنی ناشکر داشته باشد، زنی که با قدر رسیدگی باشد، زنی که حرمت شوهر نمی آوردگی باشد، زنی که فقط دست شوهر نگاه کند که پول داشته باشد زنی میکند، پول نداشته باشد قهر میکند میرود، گفته است در این عالم الله که تو دوزخی تو برپا شده است. اما همین گفته از خودش دوزخ است. برای همین این زنی که اگر شبان روزه نماز خواند، اگر زنی که تمام سال گویم روزدار باشد، لیکن اگر شوهر از او راضی نباشد، اگر شوهر از او ملال باشد، این روزه و نماز او در نزد پروردگار و منزله یک پری پشه قدر ندارد، هیچ قدری ندارد. رسول اکرم صلی الله علیه و سلم چی میگوید؟ ایما امرأة ماتت و زوجها عنها راض دخلت الجنه. کدام از دنیا گذرد، زمانی که این زن گویم از طایفه زنهای بود که روزه میگرفت، نماز میخواند، زمان گذشت و شوهر از او راضی بود، گویم این بود که هم عبادت الله را به جا می آورد، هم حرمت شوهرش را به جا می آورد. یعنی حرمت شوهرم این خودش عبادت است، فرمان پروردگار است. اگر این خلزن از دنیا گذرد و شوهر از او راضی باشد، دخلت الجنه. حبیب خدا گفت همه دروازه های جنت، 8 در جنت این زن صدا میکنه، یعنی به ما بیا. لیکن زنی که اگر نماز ندارد، یعنی که زنی که نماز دارد یا به نمازش یک طرف بگذاریم، به نمازش با دیگر صحبت هم نداریم. زنی که نماز دارد، روزه میگیرد، از این ماه رجب هم روزه میگیرد که ماه رجب هم یگان حدیث صحیح در بابش وجود ندارد که روزه این هم یگان ثوابی هم ندارد. از ماه رجب هم روزه میگیرد، خب لیکن شوهر از او راضی نیست، شوهر پیوسته ملال میکند، شوهر پیوسته گویم که فقط همون پول و مالش نظر میکند، دیگر احترام او فرزندهایی که از این گویم که در بین اینها پیدا شده است اینا را تماما اهمیت نمیدهد. این گونه زن اگر از دنیا گذرد، شوهر اگر بالای او غضبان باشد، حبیب خدا گفتن ثلاثه لعنهم الله، این 3 طایفه در لعنت الله گرفتارند. لعنت الله این حاصل نیست، لعنت الله این است که تو از رحمت، از مهربانی، از فایده ها و راحت جنت محروم هستی. 3 طایفه، من اما قوما و هم له کارهون. یکم همون ملایی که مردم را بد میبینند. از چی خاطر؟ از خاطر که با مردم حقیقت بیان نمیکنند. با چی خاطر بد ببینم؟ به خاطر که اسلام و ملاگی را فقط استفاده برده ایستاده است.
فقط گویند بسیار بابای تان ای بابای فلانی ای بابای فلانی ای گفتن، با این خاطر فقط نان آب مردم چکار میکند؟ استفاده میبرد، کم پروری میکند. مردم به این خاطر بدش میبینند، برای که نان آب میخورد، لیکن از خدا پیغمبر چیزی صحبت ندارد، با مردم چیزی نمیگوید. این خیلی طایفه زیادند. یکم انا همین خیل ملاها در لعنت الله گرفتارند. دوم کی است؟ و امرأة باتت و زوجها عنها علیها غضبان. بین دویمش همان زنی هست که در یک خانه با شوهر زندگی دارد، در یک جایگاه خوابند، لیکن با یکدیگر قهری هستند، با یکدیگر صحبت ندارند، در بین یکدیگرشون احترام وجود ندارد. سخن مرد در پیش این زن قدر و قیمت ندارد. زنی هست که با آمدن شوهر از جای خود نمیخیزد. زنی هست که شوهر فقط با قواق، شوهر فقط با سخنهای درست پیشواز میگیرد. اینم در لعنت پروردگار گرفتار است. مادرای عزیز، من میدانم انشاءالله صدای مرا امروز همه شما میشنوید. روز از روزها تو این دنیا را ترک میکنی، عمر دراز نداری. فردا این شوهری تو را هم در پیشت میارند. وقتی میپرسند این خلاق و این سخنهای درست و این معامله های بده که تو در دنیا کردی، همه اینها باعث حسرت و پشیمانی تو در آخرت می شود که تو را دیگر فایده نمی کند. حبیب خدا میگه لا تؤذی امرأة زوجها فی الدنیا الا قالت زوجتها من الحور العین. بین در دنیا یک زن مثل این زنی که شوهر فقیر می شود، نادار می شود، قهر می کند می رود، یا قهر هم که نکند با شوهرش معامله خوب نمی کند. وقتی که با شوهر سخنهای درست می گوید، شوهر آزار که می داده است، الا قالت زوجته من الحور العین. زنهایی که در جنت برای مردها خدا آماده کرده است، اونها این منظره را وقتی میبینند که زن بسیار شوهر آزار داده ایستاده است، زن دنیایی، چی میگفتند؟ قاتلک الله، خدا تو را ای زن دنیایی قتل کند، خدا تو را ای زن دنیایی هلاک کند، خدا تو را ای زن دنیایی تمام حسنات بیکار کند. خدایا این زن دنیایی را در غضب خودت گرفتار کن. قاتلک الله فانما هو عندك دخیل یوشک ان یفارقک الینا. همون حورهای جنتی چی میگفتند؟ همون حورهای جنتی میگفتند ای زن دنیایی، افسوس که این صدای من به گوش تو نمیرسد، و ایلا من برای تو اعلان میکنم، خبر میدهم که این مرد که امروز تو او را آزار داده ایستاده ای، این مرد که امروز این بیچاره را تو گویم دیوس کرده ای، این مرد که امروز غیرت همش تو از دستش گرفته ای، این در نزد تو دخیل است. دخیل گفته چرا میگن؟ این در نزد تو موقت است، این در دست تو مهمان است. یوشک ان یفارقک الینا، زود است که این نزد من می آید، تو را ترک می سازد، زود است. از این خاطر باید مادرها، خواهرها قدر شوهرها را دانند. چگونه که حورهای جنتی منتظرند، باید زنم در خانه منتظر شوهر باشد که کی به خانه می آید، دیگر دست او را نظر نکند در دستش چی می آید، در دستش خالی می آید یا در دستش کم می آرد، این در شما نظر نکنید، فقط پیشوازش گیرید، فقط در حقش دعا کنید. این حالت ما بهترین زن بشوید. این حالت شما گویم که درجات بلندی را در جنت مشرف بشوید. حضرت سعدی خدا رحمت کنه میگه دلارام باشد زنی نیکخواه
ولیکن از زن بد خدایا پناه. زن خوب میگوید حضرت دلارام باشد. زن خوب بسیار دل آرام میکند، بسیار عصب آرام میکند، بسیار وقتی مرد خوش میکند. زنی که اگر دلارام باشد، زنی گوییم که مسلمان باشد، زنی که خدا ترس باشد، زنی که همه کمبودی های خانه را از حساب الله بیند. ولیکن از زن بد خدایا پناه. لیکن از زن بد گفته است پروردگارا به سوی تو پناه طلب میکنم. تهی پای رفتن به از کفش تنگ، بلای سفر به در خانه جنگ. حضرت گفتن تهی پای رفتن به از کفش تنگ. همین پاپوشی که تنگ باشد، همین پای افضالی که پای انسان هم میزند، گفته است از این گونه پای افضال پوشیدن نپوشیدنش بهتر. گفته است اگر همین خلزن ناسپاس، همین خلزن نادرست، همین خلزنی که به قدر فرزنده و شوهر نرسد، از این خلزن در نابودنش بهتر است، نداشتنش بهتر است. بلای سفر به که در خانه جنگ. همین سفر از بلا خالی نیست. همین گفته است دائم سفرکی باشی و مادامی که اگر در خانه دائم جنگ باشد، اگر خانه دائم نارام باشد، دائم خانه ناسالم باشد، دائم خانه در گویم گفت و شنیدهای ناخوب باشد، از این گفته است برای این خیل مردی که این خیل زن داشته باشد، همین دائم در سفر باشد، این بهتر است. به زندان قاضی گرفتار و به که در خانه بینی در ابرو گره. حضرت سعدی را خدا رحمت کند. زندان قاضی را میدانیم، رنگی زندانایی که امروز تلویزیون داره و گویم که کراوات داره و خراک جا داره و حاجت خانه داره و همه شرایط داده است، این خیلی زندان نیست. زندان قاضی همون یک راست میکنن زمینه، از همون بالا 10 متر از 15 متر از میپرتویند. در همونجا از بالای سر کشاده است، کدام وقتی خواهن آبد میتن نمیتند گفته. یک جای خیلی با مشقت، جای وزنین، در یک جایی که پات دراز کرده خواب کرده نمیتانی. حضرت گفته است همین خیل جای بهتر است. گفته است زمانی که اگر خانه روی و زن تا اگر نگاه کنی که در ابروش گره باشد، اگر قواق در زن باشد، پیشوازی تو با گره ابرو باشد، از این خیل زن نگاه کردن و از این خیل خانه را در آمدن همون زندان قاضی بهتر است. هلاک الرجل، حبیبی خدا را سخنهاش هر کدامش باور کن. اگر شهر دهیم چندین کتاب ها را گویم که از جمله ما و شما پر می سازیم. هلاک الرجل یأتی علی الناس زمان، یا که یأتی علی امتی زمان. حبیب خدا گو که بر بالای همین امتی من یک زمان می آید. چی زمان است؟ هلاک الرجل علی ید امرأته و ولده یعیران بالفقر فیرکب مراکب السوء فیهلک. زمانی می آید که مردهای امت مرا هلاکشان وفاتشان در دست زنهاشان و در دست فرزندهاشان می شود. زنهاشان و فرزندهاشان هلاکشان می کنند. یعیران بالفقر. حبیب خدا گفت که چگونه هلاکشان در دست زنها و فرزنداشون می شود. این است گفت که شوهرهاشان به کم بغلی طعنه می زنند، میگویند که نظر نمی کنی که فلانی را خانه شبین، چخیر خانه زیبا دارد، تو مردک نیستی؟ یا ببین چه خوراک های با لذت در خانه همسایه هست، تو مردک نیستی؟ یا ببین چگونه لباس های برای بچه هاشان میخرند، تو مردک نیستی؟ این گونه طعنه میسازن به مردها. مردی که بیچاره خداوند در تقدیر او فقر را کشیده است، کم بغلی را کشیده است، با این طعنه تو، با این وسواسی تو وای پای نمی شود.
گفتی حضرت سعدی آن کس که توانگرت نمیگرداند اون مصلحتی تو از تو بهتر داند. او ذاتی که این توانگر نمیگرداند او هزارها بار از تو مصلحتش بهتر میداند. آخه این خداوند دولت و کمبغلی همه در دست همون ذات است. وقتی میگوید این مرد که طعنه میکند فیرکب مراکب السوء، این مرد دیگر چی میشود؟ از دست این گونه زنی بدبخت، از دست این گونه زنی ناسپاس، از دست این گونه زنی از خدا دور مجبور میشود که بعد در مرکب گناه سوار میشود. بعد برای این گونه خانه را ساختن، برای این گونه لباس ها را خریدن، برای این گونه معرکه هایی که گویند 2 روز و 3 روز میگذرانند این گناه ها را برپا کردن، این مرد مجبور می شود که دستی به گناه زند. بعد نگاه میکند کنه امینا از کجا یافتند. هم میبیند بعضی هاش از فروختن گیرین صاحب این قدر خانه و در شدند، بعضی هاش گویم خیانتی در دولت میکنن، از مال دولت هم میدزدند، بعضی هاش گویم که باز یگان راه دیگر فریب و یا راه مردم کشی و راه دزدی دارند. لیکن بسیاری این تحقیر نیست در حق اونها. بسیاری اونها هست که از راه های حلال مثال صاحب خانه شدن، صاحب فرزند شدن، صاحب ماشین شدن. ما با اونها کاری ندارم، لیکن اکثریت هست امروز. بعدا اینم چند میزند در همین راه میرود. فیرکب مراکب السوء فیهلک. حبیب خدا گفت بعدا چیکار میکند؟ در این راه که رفت وای هلاک شده به حساب میخورد. بعد یکی میبینیم خبرش میآید که مثال میدانی که شوهر تا در شامل دستگیر کردن، میدانی شوهر تا در روسیه دستگیر کردن، میدانی که راه درفت که باز چند دوستای دیگر طلا و تاراج کردن شوهر تا قتل کرد. یعنی در راه نادرست این شوهر از حساب طعنه زن رفت هلاک شد. باید که با قدر زنها گویم چی مردها رسند و چی زنها هم باید که مردها را احترام کنند. نه بس وای دولتدار است، وای کمبغل است، وای مالدار ندارد، یعنی این اعتبار نکنند. یک سوال دیگر تعجیلی آمده است. السلام علیکم محترم حاجی مرزا. سوال تعجیلی از نایه فرخار. محترم، در نزد زنی که حج کرده است قرآن می آموخت، روز سفر کرده به خانهش رفت و آن زن به دخترم گفته است به من سفر معقول نیست، دیگر سفر کرده نیا، یگار روی ماچه را ببند که موی سرت نتابد بس است. و من گفتم به او سفر معقول نباشد، او زیر آیت سوره نور رفتار کرده است و یک چند روز می شود که به قرآن خوانی نمی رود. خلاص آیا دخترم را به دیگر جا ببرم یا در نزد همان زن به سفر خواندن را دوام دهد؟ التماس جوابش را همین جمعه گوید که حیران مانده ام. با احترام برادر اسلامی شما. یعنی این زن حج رفته است، زن قرآن خوان است، لیکن سطر را دوست نمی دارد. تعجب است، باور کنید، تعجب است. من چی گفتنی هستم؟ میگویم هیچ سیقل، سعدی را خدا رحمت کند، هیچ سیقل نتواند کرد آهنی را که بدگوهر باشد، چون بود اصل جوهر قابل تربیت را در او اثر باشد. سب به دریای هفتگانه بشو چون که تر شد پلیدتر باشد. خر عیسی گربرش به مکه گرچه آید هنوز خر باشد. عاقلان این سخن نکو دانند زاده خر همیشه خر باشد. این سخن حضرت سعدی است. خواهر عزیز، مادر عزیز، برادر عزیز، ما و شما وقتی که عنوان حاجگی گرفتیم، حج کردیم، موضع های مبارک تماشا کردیم، پس وقتی ما می آییم و یک خواهر ما سطر اسلامی میکند میگویم امین من ده معقول نیست، چی گناه عزیز عظیمی،
چی گویم یک جنایتی وزنی در نزد قرآن ما و شما کردگی هستیم. برادرای عزیز، این الله در قرآن میگوید، چی در سوره احزاب چی در سوره نور. حضرت عایشه صدیقه که گویم یک تار مویش از 1000 این گونه زنهای حاجی بالاتر بود، مادر ما و شما، وقتی یک طایفه زنها پیشش آمدن برای زیارت آمدن، مادر من عایشه را، عایشه که رسول اکرم در جنگ بود، پیغمبر خدا پرسیدن ای حبیب خدا، محبوب ترین مردم به سوی تو کیست؟ کی را دوست می‌داری؟ حضرت گفتن عایشه را دوست می‌دارم. گفتن ای حبیب خدا، مراد ما از مردهاست از زنها نیست. گفتن ابوها، پدر عایشه را دوست می‌دارم، ابوبکر را دوست می‌دارم. زن را که عایشه را که رسول اکرم دوست می‌داشت، همین عایشه را زنها زیارت آمدن. این لباس هایی که امروز زنها میپوشن این لباس نبود، این لباس تورهایی که اگر همین میکه زن نباشد کلی بدنش میتابد. این لباسی که گویم آستین های بریده و این لباس هایی که یبکه هایی که امروز برهاشون دراندگی تا تار پایها میتابد، این گونه نبود. نعوذ بالله به سوی پروردگار از این لباس هایی که امروز دخترهای ما را بدبخت کرده است. دخترهای ما را باور کنین اولین ضربه ای که در زندگی دختر ما و شما میزند اما همین لباس های نادرستی که میپوشانیمشان. شرم نمیکنیم با همین لباس هایی که تمام وجودش میتابد پیش عزیزان خدا زیارت میبریم، دوستان خدا را باز همونجا نازار میکنیم. با این لباس نه، بلکه لباسی بود که شاید کم بدنهاشان گویم که تنگتر بود، میگن کم بدنهاشان گویم که یعنی چیزی تنگتر از بدن میتابد، اما بدن بیرون در پیشکش میکرد. عایشه دیدن در حال میگه دیگرگون شدن، در حال غضبناک شدن. چی گفتن؟ گفتن که این کنتن مؤمنات فلیس هذا بثیاب المؤمنات. اگر گفتن خواهرای عزیز، مادرای عزیز، شما دعوا کنین که شما مسلمان هستین، این لباسی که شما در بر کردین این لباسی مسلمان نیست. این عایشه صدیقه گفتن. از این خاطر شیطان که جنت طلبی طلب رضای پدرت، جنت طلبی طلب رضای پدرت، من کنت طواف آسک پای پدرت. با امر خدا برابر است امر پدر، خوشنودی حق است رضای پدرت.